امروز 19 январ است و این هم برنامه اخباری آزادی. سلام و خوش آمدید بینندگان عزیز. نخست می‌بینیم که کدام موضوعها را همکاران ما به بررسی گرفتند. президент قزاقستان پارلمان را پراکنده کرده سنه انتخاب وکیلان را در ماه مارت تعیین نمود. تو با کی باید جبر بکشیم؟ شکایت گروهی از باشندگان بلند آشیانه در دوشنبه که نه آب دارد و نه لیفت. 7 روز شده است که آب نداریم. امروز هفتم روز. من هفتم اتاج و زندگی میکنم. لیفتمون کار نمیکند از ماه اوگوست. و حامیان حقوق خبرنگاران میگویند در دوره حکمرانی طالبان نزدیک به 60% روزنامه‌نگاران بخصوص زنان شغل و درآمدشان را از دست دادند. هجرت به حیاتم تأثیری بد داشت. حالا بیکارم و در پاکستان آینده ندارم. رئیس جمهور قزاقستان پارلمان این کشور را پراکنده و انتخابات غیر نوبتی اعلام کرد. بر اساس فرمان قاسم جمارت توقیف که روز 19 ینور نشر شد، انتخابات غیر نوبتی برای انتخاب وکیلان 2 ماه بعد یعنی 19 مارت برگزار می شود. بر اساس این فرمان فعالیت مجلس‌های مصلحتی نیز در همه سطح‌ها قطع می گردد. قاسم جمارت توقیف به کمیسیون مرکزی انتخاب دستور داده است که برای گذراندن انتخابات وکیلان حاکمان استانه، الماتو، شیمکنت و ولایت ها همه چاره های ضروری را فوراً اندیشند. طبق قاعده های نو در قزاقستان 70% وکیلان از حساب روی خط حزبی و 30% دیگر از حوزه های یک مانداتی انتخاب می شوند. گروه ساکنان یک بینای بلندوشانه در دوشنبه از مسئولان شرکت ساختمانی تقاضا دارند که مشکلات آنها را برطرف نمایند. سال پیش طبق وعده منزل استقامتی سری وقت و استفاده دادن نشد و باشندگان ناچار در بینای ناتمام زندگی را اختیار نمودند. اما بیش از یک هفته که در تاجیکستان سردی حکم فرماست، نبود آب و لیفت زندگی مسکونان را در بلندوشانه طاقت ناپذیر کرده است. مسئولین شرکت ساختمانی از صحبت با سروناز روح الله و نگاره فضل‌الدین خودداری کرده، اما به ساکنان گفتند تلاش دارند مشکل آنها را حل نمایند. یک روز، 2 روز، 3 روز، خیر خدا با شکر 3 روز مثال شده نخواد 7 روز باشه. این ساکنان بینای بلندوشانه در مرکز پایتخت طلب دارند مسئول شرکت ساختمانی مشکلشان را حل کند. مشکل این ساکنان نبود آب و لیفت است که زندگیشان را سخت کرده است. بیش از یک هفته که در تاجیکستان سردی حکم فرماست، باشندگان این بنا آب را از کوچه به منزلشان میکشانند. 7 روز شده است که آب نداریم. امروز هفتم روز. من هفتم اتاج و زندگی میکنم. لیفتمون کار نمیکند از ماه اوگوست. هفتم اتاج من گودکم قطعی بکلاشکای سطل قطعی آب کشیده استم. یک مسئول وای هست از شرکت هست گپ میزنیم میشد نمیدونم کی میشد. عصبانیت ساکنان این بنا بیشتر از بی‌پروایی مسئولین است که تا امروز شکایتشان به پاسخ مانده است. آنهایی هم که برای کشانیدن آب از بیرون به خانه دستیار ندارند مجبورند ساعتها وقت خود را به این کار صرف کنند. خانه و نبودن آب این از پرابلم اساسی می باشد، برای که ما هم هر روز من کمش به 10 سطل آب میکشانم، برای که 2 کودک معده دارم با اویلم حامله دار هم ماه. این پرابلم اساسی حاضرش به انا پرابلم لیفت. من ماه اپریل بود که اینجا زندگی دارم. ماه اپریل سال گذشته از حساب کنید 1 سال خراب میشد. ساکنان میگویند بر اساس شرطنامه دو طرفه که با شرکت ساختمانی آرکنستراکشن دارند قرار بود که پس از 2 سال بنا پوره سپاریده شود، اما با گذشت بیشتر از 3.5 سال هنوز ساختمانش به انجام نرسیده است. مسئولین شرکت آرکنستراکشن که این بنا را ساخته است نخواستند در دوربین رادیوی آزادی صحبت کنند. یک مسئول این شرکت که شکایت ساکنان این بنا را میشنید به خبرنگاران اجازه نداد داخل بنا شوند و جای خالی لیفت را ثبت کنند. این بینای نوساخت بلند آشانه را شرکت آرکنستراکشن در جای بینای 4 آشانه شوروی در نزدیکی دانشگاه اگراری بنیاد کرده است. در چند سال اخیر در پی اجرای برنامه بازسازی یا به اصطلاح گیم پلان دوشنبه ساختمان بیناهای بلند آشانه و تخریب بیناهای قدیمی در تاجیکستان زیاد شده است. مسئله آب ده.
قسم میکشیم مثلا من میبریم با کلاشکوتی آب میکشیم من بیرون سکولسکی خیلی جانک خدا روز نکنه آب کتی میغلطی میافتی دست پوچوی ما اسم سولده جابجا نمیشه خانه شما بود بعد کوچونده وای کردن ما بود کوچوندن با جاهمون جای استقامتی مونده اومدیم از سببی که کوارتیره уже خزوندن ما ای پلوی کالونا نداشتیم که سپاریمو مقصد کوارتیره شنیم ایری نبودی پول ما اومده در اومدیم مشکلی مربوط به لیفت و کمبود آب و برق خصوصی تنها این شرکت نیست. بعضی دیگر از بیناهای نابنیادی بلند آشانه در دوشنبه عین همین مشکل را دارند. در بعضی از این بیناها جای لیفت هنوز خالی است و میتواند برای ساکنان از جمله کودکان خطرناک باشد. برنامه اخباری آزادی رو ادامه می‌دهیم. سردی‌های کم سابقه روزهای اخیر در تاجیکستان باعث خروج برخی از بیماری‌ها شده است. پزشکان در کنار افزایش بیماری‌های استراحتی همچنین اوج بیماری‌های قلب و قند را در بین ساکنان تاجیکستان مشاهده کردند. همزمان وزارت تندرستی از احتمال موج دوم خروج بیماری‌ها در هفته‌های نزدیک را پیش بینی می‌کند. جزئیات موضوع در گزارشی با رادیو صوفی و اسکندر فیروز. سرمای شدید روزهای اخیر برخی بیماری‌های سرایتی موسمی را کمتر کرده است ولی باعث خروج دیگر بیماری‌ها شده است. برخی از سرماخوردگی شکایت می‌کنند، برخی از فشار بلندی و درد قلب. طبیبان میگویند سرمای از حد زیاد به خروج این بیماری‌ها مساعدت می‌کند، زیرا در هوای سرد زیاد ماندن باعث تنگ شدن رگ‌های خونگرد و مشکلات در گردش خون می‌شده است. البته بیماری‌های دل، سیستم دل و رگ یکچند نمود دارند و بعضی از نمود آنها در مثال مثلا میوکاردیت‌ها اگر خود موشک‌های دل شمال زدگی باشد یا که گوییم نارسایی رگ‌های دل، نارسایی شریانی داشته باشند، البته سردی میتواند به یک کمی باعث گردد که علامت‌های بیماری اوج گیرد یا که خود جریان بیماری وزنی گردد. و بعدی که علاقه گرما شد مریضای ما خیلی زیاد شدن با خروج بیماری ها با عریضه های بیماری. سردی زیاد باعث اوج گرفتن بیماری های مزمن هم می شده است، زیرا هوای سرد قابلیت پس کردن مسئولیت بدن انسان را داشته مقابله ارگانیسم با هر گونه ویروس ها را کم می کرده است. هنگامی که هوا نهایت سرد است باید که ما راه نفس رو با نقاب یا اینکه با شرف میگیم، یعنی با متاهایی که یعنی هوای نفس ما رو از سردی نگاه می‌داره، باید ما یعنی راه نفس رو با چنین یعنی لباس باید محکم کردنمون لازم است که تو اینکه هوای نهایت سردی بعد البته که با راه نفس ضررشون رو میرسونن. هوای سرد یعنی خصوصیتی پست کردنی مسئولیت جزئی میگیم، یعنی مثل ایمونیته میگن، یعنی هوای سرد این خصوصیتی پس کردنی مسئولیت جزئی راههای نفس رو به وجود می آورد. در چنین حالت افزایش ویروس ها زیاد میگردد. هوای سرد عمدتاً به سلامتی کودکان و کلانسالان از 60-65 ساله بالا تاثیر بیشتر داشته است. از روی تحقیقات ها کودکان خردسال نه واسه از اون که ما چقدر احتیاطشون کنیم، مثال وای ها نسبت کلانسالان زیادتر به بیماری های شدید ویروسی راههای نفس و بیماری های شدید معده روده زیادتر آنها گرفتار میشوند، به خاطری که سیستم مسئولیتی بدن کودکان ناپوره انکشاف یافته است. این چنین کودکان بهداشت شخصی را البته که پوره رعایت نمیکنند. در سردی های روزهای اخیر ساکنان سلامتی خود را چگونه حفظ میکردند و آیا مشکلی در سلامتیشان پیش آمده است؟ سحر از خواب میخیزیم، لباسهای قوس پوشیده گردو خانه را تازه میکنیم و بعدتر لباسهای قوس پوشیده دهان را میبندیم و میبرویم. کمتر گریپ شدیم با بهتر شدیم خدا به شکر. کسل خیلی بودن فرزندو گریپ شدن با بایوری من دختران خیلی بهتر شدن خدا به شکرونه. برای سلامتیتون در این خنکی نگاه داشتن چیکار کردید شما؟ قوس پوشیدیم، سیروپ استفاده بردیم، از سیروپ را استفاده کردیم. خونه رو نگاه داشتیم، کودکان رو نموندیم وقتی سرما با بریم بر اومدن. از همین سبب انشالله کودکان ما نقصیت. اولش که پیاده‌گردی بسیار میگشتم، سحرم و کارمانده فقط مشق و توپ بدن داده اهمیت زیادتر میدیم. وزارت تندرستی میگوید در طول 2 هفته اخیر خروج نظررس مریضی‌های موسمی سرایتی مشاهده نشده است که اون هم سبب دارد.
در روزهایی که سردی بود ما یعنی که در جایی همون قرار وزارت معارف قبول کرد کودکان در خانه بودن همین 2 هفته داد مساعدت کرد که سطح بیماری پست باشه. با پیشگویی هواشناسان سردی هوا در قلمرو تاجیکستان در ماه فوریه هم ادامه میکند. وزارت تندرستی میگوید احتمال پس از شروع درس مکتب بچه‌ها موج نوی بیماری‌های موسمی در ماه فوریه پیش آید. رو می‌آوریم با موضوعهای دیگر. برادر وکیل مدافع زندانی سید نوریدین شمسیدینوف را در ولایت ختلان 4 سال از آزادی محروم کردند. بهاءالدین شمسیدینوف با همکاری با سازمانی در کشور ممنوع گروه 24 خودسرانه گرفتن زمین و اسرافکاری گناهکار شده است. پیوندانش گفتند دادرس او را به پخش خبرهای دروغ هم متهم کرد ولی او هیچ کدامی را نپذیرفت و تهمت خواند. پیوندان بهاءالدین شمسیدینوف نخواستند آشکار و با نام خود درباره قضیه او صحبت کنند. میگویند در 2 سال اخیر 2 نماینده عائله به سبب دادخواهی به زندان افکنده شد و این وضع آنها را ترسانده است. خبرنگار افغانستانی مینو اکبری زیر تهدید و فشار به ترک وطن مجبور شده حالا برای تشکیل روزگارش در پاکستان تلاش دارد. تلویزیون صدای آمریکا از شهر اسلام آباد گزارش می‌دهد که 10 خبرنگار افغانستانی به مثل اکبری در حالت ناگوار می‌باشند. قبل از سر قدرت آمدن طالبان در افغانستان مینو اکبری آینده درخشان در پیش داشت. این خانم 22 ساله در شبکه تلویزیونی شمشاد کابل و رادیوی ولایت شرقی ننگرهار مشکل زنان و رسانه‌های خبری را پیگیری می‌کرد. ولی 9 ماه پیش اکبری به مانند 10 خبرنگار دیگر از افغانستان به پاکستان هجرت نمود. هجرت به حیاتم تأثیری بد داشت. حالا بیکارم و در پاکستان آینده ندارم. در ماه اوگوست سال 2021 زمان سر قدرت آمدن طالبان اکبری کار را بس کرده از خانه بیرون نمی‌شد. ولی تهدید طالبان کاهش نیافت. من در مصاحبه ها با رسانه های بین المللی و کنفرانس های داخل افغانستان اشتراک می کردم. همچنان برای عدالت نسبت خبرنگاران و زنان فعال بودم. این بود که طالبان به من با واسطه تلفن بارها تهدید کردند. ماه نوامبر سازمان ملل متحد ابراز داشت که از زمان سر قدرت آمدن طالبان در افغانستان کمش 200 حادثه تهدید و خشونت در نسبت خبرنگاران را ثبت کرده است. حامیان حقوق خبرنگاران میگویند در دوره حکمرانی طالبان نزدیک به 60% روزنامه‌نگاران و به ویژه زنان شغل و درآمدشان را از دست داده است. من همچون پناهنده افغانستانی از مشکل‌های زیاد در پاکستان اذیت می‌کشم. چند پیش آزرده حال شده بودم ولی با یاری دوا و طبیبان کمی حالم بهتر شد. بیکاری و ترک اجباری مکان زیست روزنامه‌نگاران افغانستانی را در وضع ناگوار قرار داده است. روزنامه‌نگاران افغانستانی افرادی دلشکسته نیستند و کار برای آنها معنی، هدف و تمرکز را دارد. وقتی آنها یک بار کار را از دست داده به ترک وطن مجبور شدند با ضربه روانی مواجه شدند. بسیاری از روزنامه‌نگاران افغانستانی به بهبود احوالشان در پاکستان باور نداشته می‌خواهند به اروپا و یا امریکا انتقال یابند. و داستانی کل ازبکستان فعالیت شخصانی را آشکار کرده است که از ساکنان با وعده داخل نمودن به دانشگاه عالی این کشور پول می‌گرفتند. با اطلاع منبع 2 گمانبر سال 2022 دانشگاه غیر دولتی را تأسیس داده از 18 نفر نزدیک 153 میلیون سوم یا 13.5 هزار دلار گرفتند. سنجش دوستانه و خدمات امنیت دولتی ازبکستان معین کرده است که یک شهروند دیگر نیز ساکنان را فریب داده است و از 21 دانشجوی دانشگاه‌های تاجیکستان با وعده انتقال به دانشگاه‌های عالی ازبکستان جمعاً 15300 دلار گرفته است. در رابطه با این حالت با بند خلابی دادن رشوه و نوهای شریکی در جنایت پرونده بود شده است. دوستان عزیز برنامه امروزه ما انجام یافت. شما امکان دارید خبر و گزارش‌های نو را پیوسته از رادیو آزادی و صفحه‌های ما در شبکه‌های اجتماعی پیگیری کنید. ما با شما خداحافظی می‌کنیم و فردا در برنامه‌ها منتظر شما خواهیم بود. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.